فایل. سلام. خوبی؟ سلام. چه خبر؟ فاطمه کورد قدی. یالا. سلام. فاطمه خانم خوبی؟ سلام. خسته نباشی. سلامتی؟ سلامت. خیلی ممنون. بفرمایید. Sesleri tabanğa satıyorsun akını. Naqshanasi. خود او سردرمش
vedrò senza stato. Poi sono da fuori. Bir kızım. Bir. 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 Değil. Bir. Bir. Hadi bir. Odaları satısı.
سلام علیکم. سلام آقا ایوب. آقا چطوری؟ خوبی؟ قربانت، خوش آمدی. بفرمایید. سایل خوبی؟ رای سلام. یالا. چه خبر؟ خوبی؟ ما توی الکلا بیا. از این بسوزیت خوب خانواده بیرون سی این خوشمزه تره. خب تو ما که داخل بود برنامه باش. بیا. خسته نبود. چه خبر؟ یالا. درست بود. هیچ چیزی بازی بکن. چقدر خب؟ نه ولی. بازی تو بیو. چند تا نقشه داری؟ ستایده نقشه خواه؟ گفته چه خبر خبری نی؟ خبری نیست. خدایش رای حریمی بیرون که لحظه من سرت از زن نوک ملیشه باید که نرم سرتش خب باید نون نوردم نون بی گفتم امروز نون نورد گفتم خیلی میرو یا خبر داخل همین بشینی؟ همین خنوی تری؟ همین بهتر توی آماده اداره میرسیم. یا برم داخل میگم این حشرات اذیت میکنن ها بریم داخل. نیکی زنه نگاری امروز خورده همین سفارش ها زیاد داشتیم یه چیز آر بیشتر پخ شدیم یه خود دیر اومدیم نیم ساعت وای آن خسته کنه. ماش بوف اینشو گو نام ازتش نکن خب ولی سایه خورده صابونه خف راست سخت یه هفتگان به تاسطش نکنم که خم بازه خالی جلدش قشنگ که نان ازتش نکن نکنم تو داخل بشین گاهی همین حشرات ازتی کنه بطور سرشو خوب شد وای خفاش یو شو میرو دیو دال لامپ که روشنی کنی بیون خطرناک بیو این خفاشه تا استوار اینو با روز ازام میبینن منه ها خوش روز میبینن شو اینه شوشی لامپ روشنی کنی یا دو لامپ تا بخره سعی بزرگی نه کارش نشه مازشون خودی داخل تاق روشن با تا همین پس این پایل که دوش مرکم کردین سفت و بینی؟ ها توی دوغانو بخیریم من نیبندیم شو دیدش بود اصلا از جدون به اسبی سی دراسته سی قشنگی سی کن یه تا که کمتر میگه نال به چی باید آمون زیست راهی که همین قشنگ سی بنده خدا هر چه درسی نگذارم شو کنیم داخل همین باغ آیا خورده به این درخت خوب صاف و بیه آزادتر رو بیه دیدش این مادر بزرگ راه یه بار زنگ زی ها یه بار زنگ مزی بعد ما متر داخل نوی با مترزه نو یه بار زنگ دوباره ما زنگ یک بار زنگ یک جام اشغاله نه گوشش خنیه اون کار چی داشت اون چش شاید کار داشت من در همین پخ بیام داخل نوی سیکم تا زنگ زی بعد دو بار زنگ یک جام در گفتم گوشش خنیه من تا دینا زنگ بزنم من بازم اگر زنگش بزن من نتیش لیکن موضوع چیده بوده بالا همون داغه
نصوص تا سر خب چند تاش میشه 11 کیلو من بشم اونم میشه میذاریم اندازش بزن تو درش میخوری بیرون خب بس خوبه اینو بگیریم ولی بشه خود راه رفتن سی سرگیری رفت سایه نشست راهی اون سایه بشی که از یعنی تا اینو باندیم که دی مرغ و شادو نره سبزیل خراب نکنه یه خود اوشو هم بزنی ضعیف انت چیل قلابی سو بیف نرمین آی نه تکیده هیرو تکیده است باید نمیشه پیدا بوشو بالا سر پیدا هیزی خب دومش هم صاف کتا داره آب که مش ایستاکو خوبی ایست رو بش باید دوه خوبه خوب میتون به هم ایستاکو نه این میره بار بسی شیرمش داره نمیگیره کار اینا خیلی می‌هی صافش می‌خوری بلندترین واسیم بلندتر بود نرمی بالا دورین بیا برجه از باشه خدا اینو صاف کن بالا برفی لحظه تا این صاف کنم باید بیت صاف کنیم که مرجع زیرش نبنده با بعدی تیمی سرش بیا بالا داری گرم میشه
بندر Ne istersin o? Evet, içini barış oturuyor. Bütün bu demek demek ki bir şey işte bu işte. Bir şey gördüm ben. Şimdi kalmışım. Ne? Bir şey رو demek ki hiç lazım. Hep pasımı iyi bu şey lazım. Ne? Bu şey veri, bu bu. Bir şey sen şey. De la başı. Ne bu? Ne pidni her bu? Ha? İritasyon değil pidni. تو دیش یا مثلا خوش پاوشتار ها تو یه بو ایرو چطور؟ پاتدم سنی تا بیا باید لاماس بیا ها بیا ایرن یا ایرن تا بالاش با دومنش پرد کنه نه از همین دومن ایرو اون نیست لازم جلاس بدیش کنی چاش بود بگرش بیا ما که شیبش یا بالای توری ما کفش با بالای دور میدارم Lasma, je kan wel je positief in dat zit. خیلی خوبی ها دیگه رو چی یا نه خوبه الان داخل
قایت توی با آب بده بیرون. نشید یه چیز راستی که میراستی درش قشنگ باز بس. نه راحت بود نه این سگ و مرغ و اینی رو میرن داخل. مالی چه خوردیده راست باصلش. اینو ما باید های خوردید. رای کلات نورد رای بی کلات بینی؟ رای به تو کلات بیارم بیا. الان کلات واردار. کلات نام شه. رای سیکو بیا. ما کلات میشه داشته بود. گرما اذیت نکنیم و کلاشه بش. بابا رفتن لغون نماز بخیر کنیم. بعضی درکی رو نیزه. Ой, бори чадануне. Аффайн бори. این بیا قاشق اینم بیا بده باریک چه داری نهار امروز خانه سبزی درست کردی؟ بالا سب کدوم باشه خوشحالی رو برو خواهیم ببرم راه خوشحالی رو خواهیم ببرم که نمیشون این باش آب سمار راهی یا ما جلوتر دی خود یواش قشنگ حالا خیلی کسی نکن اولیش خیلی نه شو Gözledim.
اسرائیل داخل تا ما یه شده اوه درخیل او نامه منم لوله اموال کنم سیده ساده که خنی کی بو سیده ساده که خنی کی بو او شما بعد از او سا لوله نباس کنم اموالش کنم آی کامان برای لوله ندم سر هم تا یه ساده دوباره برین حتی از این دهنگ مادر بدو به من مستش بید سلام چه خبر؟ السلام بیا شده بیا مادر بزرگ رایل زنگ زنی که پیام میده مادر بزرگ رایل بریم بیش مادر بزرگ رایل زنگ زنی خب که داره یا همیرو مادر بزرگ رایل میخوام یا؟ ها اومده اوی بکنی فایم ماشین شیره بیا ماشینا فکر کنم خوش با یه شیلاله دادن تا شیلنگی سر هم کنیم و بریم بالا شیریم هلا منه تا شیلنگی سر هم کنیم بعد فعلا گرمه این امسال خود روش نکردن سگا نهالش مریض بی مشکل از قارچی بین هرچی بین یک سال کاری ما نقب المازه؟ الباز چه باید بین ایده تا باید یه چه بزرگ بزنیم یه انس خب یه سه چهارمه 32 باید بین ایده تا ما برای این تیکه از اون خلا برای هلا سامنه همین ماشی مادر بزرگ رای مادر بزرگ رو خواهد بیاد دیگه سامنه Thank you.
سلام خوبی؟ سلامتی خسته نبود. سلام خوبی؟ خسته نبود. سلام خوبی مادر حالت خوبه؟ چه خبر؟ خوبه خیلی خشومه. خوبی؟ خیلی خشومه. زحمت کشید. خوبی؟ من ماشی غریبه بیا خودی بی نواز سایگاه ننشست. ماشی هم خریدی تو بیا. خیلی خشومه. زحمت کشید. صبح دوبار زنگ زی ما دوبار زنگ یزدان گوشی اشغال بید در جواب ندید. یه زای بینیجی رو. اشغال من دوبار زنگ یزدان در دست هست نمید. خیلی خشومه. زحمت کشید. آقای پدر خوید زرون. و در بزرگ سر بهتر سرحالی؟ خدا شکر. از یه طول به پناه مرخصی. چه خبر؟ های خوری گرم و بیه هم گرم و بیه خواست می درخشی لد بیده دوتا او شو بام بله خوری خیلی که او یه خوری روز بشینی که او شو تفکر نو بعد از اون خواه او شو بیو همیدم صبح نه کار ناره نه هیچ کار ناره بفرما مادر خیلی خشومه بفرمایید شکنید خیلی خشومه رای هستی مادر بزرگ هیچ بفرمایید نه سرگرم همون خور به همین داشت نه بهتر من تا قول پرشه و همین پیرته چیزی از دیگه فعلا گرم و به روز گرمتری بود باید چیزه بازی باید سرچ باید چیزه اینه دوزده بازی که آی بازی که ندونی خیلی خشم زحمت شباز باش میشه رمضان تیابی نه خیلی خشمه مرامی ما خوشحالیم که کارونه دقیق جفته ریز و بات یه رایگه بلنه کرم
دراسة چه ساعت برسی قبولش نکردم من گو اختیارشین فاطمه قبولش نساعت برسی زفتش شدنه خشون اختیارشین خشونه لا تمام برای صحبت تشو کنم نمیگم شما تیز شما لا دوش دیروز اومد محمد خدا خیرش بود. من همین رو یه دو سه روز پیش اومد تیمان هم با اون پسرش اومد یه حرفیزه خواهد زنابالی هم بران نه تجربه با سابقه هم یه خورده ما گویی راهی اگر بزرگ بی باید میشه اون مردم حرفی دلانه نگه سرپرستی بوده نگیفتی و خواهم اگر یه بزرگ بی میشه پسرم گفتم با زشته الهی و راهی بسیاری نباید حرف بزنی میرم با من نترس ما سرپرستی قبولش کنم حالا دیلونی خبرات زایدی غریبی من یه حرفی چی بزنم لا من گفت آورم دی فاطمه اختیارش فاطمه هستی چه خشو گفتن دی فاطمه نه مادر بزرگ ما احترام تو واجبه ما واقعا تو پدر بزرگ راهیل واقعا خیلی احترام تو داریم ولی یه حرف نه یه حرف زی حداسی کاری واسه صبحات خوش دارد درس بخونه به جای دانشگاهی خوش باید صاحب اختیار باید مانی تریم الان از تصمیم بگیرم نه اختیارش مال خشونه تا من راتش یه صحبتی باش بکنم نه خیلی خشومیت هم راستش که حرف خوبی نیست ما در چه تیزی یه بچه هر وقت بزرگ بی درس خوند خوش بزرگ بود تصمیم میگرسی آینده یعنی الان 5 سال ما الان 5 ساله بگم چه تا یعنی 20 سالش که نه من گفتم اختیارش مال خشونه سم اون روزن خنده بردن چه خاموشی حرف زی ولی دیگه نیبو اصلا یه همچین تصمیمی بیتر یا مثلا در مورد صحبت راهیل بیا برای اسباب زلت بیا من گفتم نیبو راهیل بیا برای اسباب زلت بیا برای همشی باید بوزی که بده بار چلیا اسباب زلت همشی بیا خونه تا بیا بوزی برای اون سبدی باش بفرم من شما سنت قدیمی یا شاید بینش ها رسم شبو یا حالا بوش ولی ما که این تصمیم بذاره این تصمیم سیه بچه ای اصلا راه نارسی ما تا راهی خوش بزرگ بود آیندهش خوش آیندهش سازه خوش تصمیمی داره خوش زفتشی کنی اختیار خطور ما نه رای جپوی بود نه قسمتی بود درس بخونه امسال با پیش دبستانی درس بخونه بزرگ بود اگه در آینده خوش که هرچند نخواه اگه سرمو میخوام خوشی نخواست خوشی ییده نخواست رای بزرگ بود این حرفی که آموشی زنه اصلا خوب نیست زشتی چیزه سالی بتنی خیلی نه ما با کار مخالفیم حالا قدیما یه حرفای زین نگاه پسرامو از همین حالا تا حالا این زمونه عوض رو بیه دنیا تغییر کرده حالا این پسر صبح خوش با سواده خوش با تشخیص بده خوش با انت درست ما بزرگ شی کنیم ما سرپرستی بود داریم ولی باید طبق نسل جدید طبق آینده آنفش کنیم این پسر ما اون تصمیم اشتباه یاد نیبود بزرگ خدای نکرده مواردی هم هست که بزرگ مثلا اعتبار که باید با این آقا شوهر کنی هم دست به خود کشی خونه درستی کنه سیخش باشه خونه درستی کنه اصلا نه ما با کارش مخالفیم نه مادر تنم اگر ما بوده هم یه جوری از این کار اینش کو ما اگر دادیم فشار روی ما مجبوریم بریم با او بزرسی از راه قانونی ده نه باید بیایی انتظار شکایت کنیم ما یه رو هم تو بهت میای ما وقتی شکایت پسرت کردم وقتی ناراحت نبود نیبون حالا تنها تحت فشار میخواه هر شب قبول کنی نه صحبتی کنم اون قبولی کنم نه بچه یه حالا نباید الهیو ما با یه حرفش مخالفیم نباید به عنوان میمون بیا فامیل رنگ بیا سرشته بیا بشینه بیا باش بازی کنه بیا برای رفت آمد داشته ولی این حرف اصلا مثلا حرفی نیست که آموشی زنه نظری شاد سری باطن نظری ما اصلا یه حرف هم نزده مخالف یه قولی بشیدیم تا یه خود ایمان اذیت نکنه قولی اشبیه هم
تا سهم پناه سهم نه بو قولی مثلا نه قولی بگیری اجا بخوام زامو و نش کاسی کن زارسی بخوام بسی مثلا یک قیم واسه- هم تولبی قیم چیما مثلا این هم تولبی نه زای کشکلوبی کور کشکلوبی هم به رفت یه دو تا زمان چی بخواستیم بزرجار خدا این جل مال قدیمی این ازدواج فامیلی الان اصلا نخوبه هزار تا بچه مشکل دار آنها دنیا یاد اصلا ازدواج فامیلی هم نخوبه تا رای جپو بوسم درست قوجاشی تا یوم یعنی تا تو خونه زنجر بود نه هر کمو ایلی چی ما هر کمو چی این حرف هم دیگه مزه خواهشم ما احترام تا دوریم ولی این حرف دمزه یه همسایه هی دو نفتی نه هی بار شو کنی برای شو کنی باش هیزم شو کنی خورده ای حالا مادر بزرگ تو خودم نونیم تا زای ما حالا تا بزرگ یا زای ما تصمیم بگیر ما حالا ولی من جایی بوی قولی رش بین تا مادر بزرگ قرص میبین من قول زندگی بسه روزی سنی قولی ما آینده خودش به دست خشه ما خونه یه کالای یه اسباب روزی یه سو آینده خدا نکره ما قول واسه رو بون ما نیتونیم مثلا ما احترام تترم داریم ولی نه شرمنده نیتونیم ما از راه قانونی که بود شکاش همچنین حقدار ما دوست داریم که بیایم برایم رفت آمد داشته بون ولی که بیا مثلا از این بچه خوب نیه به نظرم تخم خود ماشاءالله سنی از گرشه باید خود به هم ران بوشکینه هم بسه هم چه ماسنی بمگرده هم اون دوره قیم همینطوری بی بله دوره قدیم بی ولی خب نسل الان تغییر کرده الان کشکلوبی دختران کشکلوبی همین رفتن سی دو هم تا خوش. که بزرگون خوشو از کشکیلوی گفتین یا مثلا این دختر سی پسر ولی خب الان زمونه به نظرم عوض رو بیه زمونه الان خود دختر پسر باید تعیین کنه درست ما هم نقش داریم بزرگ کنیم احترام داریم به هر حال تا جایی که حالا هم نصیحتش کنه اون ما با نظر هم خواهم فکر کنم که تو الان طرف ایمان نگیری به نظر هم طرف نه تا یه خورده هم یه خورده باید هم طب و روز باید فکر کنی یه قول یعنی یه قول شد ما نیتونیم الان خواهم نیتونیم قولش بیم امکان داره اصلا ما نیتونیم این بسر آینده بسر به دست خشیه ما این حرف دمزه یه ما حرف. احترام تا دوریم هی بیو تیمو بره بیو رایده بون ولی این حرف دمزه این حرف خوب نیست چیزی ما یا بدونستیم این بسر از این کار این جای دراره اصلا قبول میشه ما قبلا هم مادرمون مخالفی کار بیم مادر ما هم همین رو دوشم تیم هم گفت ما خدا نکره شاید برنامه کاسه زیریم کاسه بود ما گفتیم نه ما مثلا دوست داریم هم این کار ثوابی هم عنوان بسیخمونه حالا نه ده بس انتخابی ظرف شدی و سر پلاسی قبول شدی دستان در نکنه ولی خواهی یا خود اذیتی کنه یا خود دانش اختیار خودتون یعنی رسما حس هلا بله رسم هم مستعلا حسش لا شاید روز چی سر پلاسی دو قبول شدی ما هم ده خود یه قدوه کربری مثبت عجبی چه بیامو تخمو هم چی نرد زایی ما نیگویم ما هم گویم احترام میدیم و رسم قدیم ما گویم رسمان قدیمی آلمان قدیمی هم گویم بر حسب او زمان مردم او دوره ایسه بی ما گویم الان زمونه عوضو بیه ما هم احترام رسمان قدیمی نیگویم رسم بد بی حالا ولی شرایط جامعه تورده و بیه مثلا خدا نکرده جنابالی گوی الان این پسری که دختری خام ایستنو ما نیتریم گویم شاید 20 سال 10 15 سال اتفاق ما تا فردا تا یه ساعت خود اطلاع نمون با خبر نیستیم حالا هم ناران نبود ولی ما مخالف که مثلا چی دوار مثلا با بیا تخمو نرد چیز دیگه چه غریبه بو یا مثلا حرف بزنه یا نه اینطوری فکری کنه چه نه چی مثلا خود درسته یه هم من قرار هر که پسر آمد دختر آموش اینه باید خوش بید شاید تا یکی دختر آموش برای یه زایده عروسی کنه شاید حالا دلش بخواد دوست داشته بود آزاد بود یعنی مثلا یه چیزیش کنه ناره مثلا بحثی چیزا قبولش شدینه مثلا ایمانت هستین که مثلا قبولش کنیم ولی ته خوش بیستی فکری کنیم ما هم که نیگون پسر زنابالی به نه ما احترامش کنیم خیلی ما میگم اختیارش فردای دختر دستخشه هرچی دوار خوشگاه همونه ما میگم اگر
الان تصمیم اشتباه بگیریم صبح ما مسئولیت بوده مانه. شاید مثلا برسید شاید اتفاق ناگوارش بیفته، برسید تصمیم میگیره به زور به ازوا. اگر قول علامه پسر ببینیم بگیم دی دختر راهی مال پسرتنه، هم شاید ما 2 سال اشتباه بگم نماد. حالا شاید کرها صبح گینه یا وقتی ببینی ها یا شاید پسر تو بگو مثلا دوره نیخوام ها هم درگیر و خدا نکره کار دستشو بدن یه اتفاقی بیفته. ها از این موارد هم زیاده که شاندم دست خشونه شاندم. نه مادر تو باید مهندم منصرفش کنی. تو باید ما الان 2 روز درگیر میگم چه بعد قبولی کنی من اشکانی ته میپیرم جور درش. نه یه وقتی ما قبولدار نیبوم. نه امکاناری خانم نه اصلا ما مثلا نه ما اصلا من بخاطر چگی شاش کنم ندارین و مثلا راید برای اسباب بزرگ بیا برای توشو که برای سخت ورداد داخلی بیو باشه سخت بزرگ داخلی سخت بزرگ داخلی باش روز بیشتر که چگی شاش کنم ندارین و مثلا الهی ما هم کسی نوریم در این به دختر خوش باید. ما اصلا ما وظیفه مونی دختر تکالی کنه انجام بین دوره به جپو کنیم خوش باید تصمیم گیره. نه ما با مخالفیم با این کار. حالا کار از طرف قدیمه. نه ما اصلا قبولم به هیچ عنوان 20 سال نمیزنیم. ما حرف از آینده ایدانی کنیم. ما به روز خواه زندگی کنیم. ما یه خوش باید تصمیم گیره. نه درستی ما مسئولیتش بوده ایمانه ولی اختیارش دستشه. خدا نکره ما به زور اینه اجبار که الان زنابالی بود. ما نه ما یه راهی واسش پیدا کنیم بس هم بگو از این کار منصرف بود. یا رای بیای قبولش کنی تمام. نه ما هیچ راهی نوریم. نه ما احترام واجبه یعنی باید ما احترام زنابالی نوریم پدر بزرگ یه همون احترام پسرتون هم داریم. ولی کاری بگو از شر شیطون بیو خلاص و بی برنامه رو بذار کنار. سی خود درصد ایجاد مکاسی ما درصد سی بسد باید واقعا اگه بسنه دوست داره باید بلیش بس خوش آزادانه بود سی خوش زندگی شکل درش بکنه بوزی بس حالا نباید حرف حالا بزنه تا من چی خیلی خوشم نشستی دست در نکنه. حالا بالا هم راضیش کو نه راضیش کو بگه از این حرف بگه کوتاه بیو بگه کارت بگو بگه بالا کشکیدوی بود تا بزرگ بود خوش تحسین خوشه بیچاره حالا با پسرت بگه بالا کارت بگو زندگی تا بگو هی ما هم عنوان فامیل به عنوان تا خانواده با هم آشناییم. ما داریم به نحو اصلا از دوام مراقبت کنی هم به عنوان بچه‌مون هم امانت دستی ما هم به خاطرش واقعا لطف داری بزرگوار. ولی نه بگو این کار خل بشه این کار اصلا قیدی کار بزن. ولی اگه خیلی ما رابطمون خوبو این کار انجامه. ما قشنگ رفت آمد خوبو. همین در نظر استنه مهدینه نینه رایا نیا. ما در خدمت باشه داریم مادر که واقعا تمنا داریم این کار یه جوری ما حلش کنیم. پسرت بگو نه اگر ما خیلی رفت آمد خوب با هم بریم بیایم بهر آینده به خاطر دوار هم یه فشی کنی فشیتونه بکنی تا هم برام پیرمیدن خشتین آیش کش نیتش. نه واقعا دست در نکردی که هم لود داریم پیرمیدن هم واقعا پدر بزرگ راه ازش مراقبتی کنی. حالا نه به هر حال تو باید یه جوری باش کنار با کار کنار بیوده انشالله بس کنم منصرفش کن نشستیه پیرمی خشتین آیش کنیتش دست در نکنه زحمت چشید لود داری دست در نکنه راهی ما به خاطر راهی راش بگو این کار نه ما واقعا این 2 روز اصلا سلام پدر بزرگ هم برسون انشالله وقتی میریم سر چیزی نی میریم سر چیزی نی پاو راه ماشی های برید یا خواهم سیگنو آه ولی خواهش داریم ما در بزرگ واقعا این کار نمیشه این کار این کار منصرف که از این کار ما خیلی دوار ندوری که الان این دوار آینده خواهی صبح خواه درس بخونه مدرسه دلکیایی نه مثلا الان ما دوست داریم که خدا یه رابطه ما با هم قطع و اون پسر هم بگو دوست داریم بریم بیایم پلی باش بگو تا تلی باش صحبت بگو این کار نمیشه ها مثلا ماشین دازای ختونا خیلی خوشم دست در نکنه موفق و سلامت سلام با همراهت کنم تا ولی واقعا به کار بگو دست از این کار بکش ولش کن کار اینا
فرمان در خدمتتون. بفرمایید. خیلی با اجازه. جانی موفق سلامت. خیلی خیلی. موفق و سلامت. اینطور که معلومه اصلا